سلام، من علی ام و این دهمین قسمت از چالش سی پسته. تا اینجا کار 1/3 از این چالش رو انجام دادیم. امیدوارم که 2/3 دیگه هم بتونیم به خوبی پشت سر بذاریم. چیزی که امروز میخوام بهتون بگم در واقع بچهای گرافیک ممکنه که طراحیایی که انجام میدن بارها و بارها بهش برخورده باشه. توی این ادیت ما میخوایم یک نوشته‌ای رو پشت سر سوژه‌مون قرار بدیم. برای این کار از قسمت آبجکت سلکشن تول سوژه‌ای که دارم رو انتخاب میکنم. حالا گزینه سلکت اند ماسک رو میزنم و دور سوژه‌ام رو یه خط میکشم برای اینکه اگر قسمتی باشه که برام فتوشاپ انتخاب نکرده باشه الان اونها رو برام جز انتخابی ها قرار بده. خب حالا که سوژه‌ام به صورت کامل انتخاب شد، اوکی رو میزنم. با زدن کلید کنترل و جی از ماسکی که ایجاد کردم یه کپی میگیرم. حالا برمیگردم روی لایه اولم، از قسمتی تایپ یه متنی رو تایپ میکنم، مثلا let's go. سایزش رو بزرگتر میکنم. همونطور که می‌بینید نوشته ما پشت سر سوژه‌مون قرار گرفت. حالا میتونید خودتون هم ابتکار به خرج بدید و هر نوشته‌ای که مد نظرتون هستش رو پشت سر سوژه‌تون قرار بدید. برای اینکه تایم این ویدیو زیاد نشه، من یه عکس دیگر هم از قبل آماده کردم که میتونید قبل و بعدش رو ببینید. حالا بریم سراغ یه روش دیگه از تایپ کردن که این مدل هم حتما توی طراحیاتون به دردتون می‌خوره. من روی این لایه‌ای که دارم یک متنی رو تایپ میکنم، سایزش رو بزرگ میکنم. حالا از لایه اولم یک کپی میگیرم و اون رو روی همه لایه ها برمیدارم، کنترل و تی رو میزنم، برمیگردونم لایه که ایجاد کردم رو. حالا کلیک راست روی لایه اول و Create Clipping Mask رو انتخاب میکنم. حالا خودتون میتونید ببینید که این نوشته‌تون به چه صورتی در اومده. خیلی خب، من علی ام و این یه آموزش کوتاه دیگه از فتوشاپ بود. اسم سایت و همینطور عکاسایی که از عکساشون استفاده کردم رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. اسم آن هم بودید. تا بعد فعلا.